الان اول ژوئن 2024 هستیم. تغییر مهمی که پیش اومده این هستش که توی ایران ما چهارشنبه ها تعطیل کردیم، سه شنبه ها نیمه وقتش کردیم، ولی جبران این تعطیلی ها روزهای دیگر هفته، یعنی شنبه، یک شنبه، دوشنبه، ساعتهای کار مطب رو زیاد کردیم، به طوری که جمع که بزنیم ساعتهای کار مطب تو ایران هیچی کم نشده و حتی اضافه هم شده. در عوضش ما هر سه شنبه انشالله میریم دبی و مرکز آلرژیمون توی دبی به اسم نووا دبی آلرژی پلیکلینیک توی خیابون جمیرا 1 کنار مرکاتو مال فعال هستش. من و یکی از دوستان هستیم که هر روز هفته غیر از یک شنبه که تعطیله اونجا در خدمتگزاری مردم حاضر هستیم.